نسیم شمال استغاثه انبیا و اولیا. اولیا ناگه علم افراشتند، دستها بهر دعا برداشتند. کرد ابراهیم بر منبر صعود، با تضرع رو به سوی حق نمود. گفت ای دانای اسرار نهان، واقفی از شکل اوضاع جهان. نسل آدم ریشه را بگسیختند، بهر خونریزی به هم آویختند. در بیابانهای زیبای فرنگ، دامن صحرا ز خون شد سرخ رنگ. صفحه گیتی نگارستان شده، آن فرنگستان مزارستان شده. بار الها حق اسم اعظمت، حرمت پیغمبران معظمت. ای خداوند کریم کارساز، از کرم کار اروپا را بساز. رحم و الفت در دل شاهان فکن، ریشه جنگ و عداوت را بکن. زودتر اصلاح کن این کار را، متحد کن از کرم افکار را. چون دعا می کرد در منبر خلیل، متصل می گفت آمین جبرییل. از گلوی کشتگان مستمند، یا رب آمین یا رب آمین شد بلند. اشرف الدین ای نسیم مشکبو، درج کن این شعر را بی گفتگو. پس دعای جان احمدشاه کن، یادی از شاهان ایران خواه کن. تا تمام مرد و زن تحسین کنند، افتخار از رشت از قزوین کنند.